تیتر اول امشب: انتقادها به افزایش حقوق 30% کارمندان صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران، نگاهی به غول رسانه‌ای حکومت ایران. جدال داغ سناتورهای جمهوری‌خواه دموکرات در جلسه بررسی صلاحیت امی کنی برت. آیا نامزد ترامپ برای دیوان عالی ترکیب مهمترین دادگاه این کشور را محافظه‌کارتر خواهد کرد؟ و اهدای جایزه نوبل اقتصاد به 2 استاد دانشگاه استنفورد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. نامه‌ای منسوب به عبدالعلی علی عسکری رئیس سازمان صدا و سیمای جمهوری اسلامی منتشر شده به تاریخ 19 مهر که در اون دستور داده شده حقوق کارکنان صدا و سیما از اول مهر ماه 30% افزایش پیدا کنه. حالا سازمان برنامه و بودجه هم این افزایش حقوق رو مجاز اعلام کرده. اعلام این خبر موجی از واکنش‌ها رو به همراه داشته، به خصوص که خیلی از اصناف دیگه مثل کادر درمانی که در این روزهای کرونا با خطرات جانی هم روبرو هستن از چنین افزایش حقوقی بهره مند نشدن. در طول برنامه با کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. اول از همه بریم سراغ همکارم امید حبیبی‌نیا که اینجا در استودیو با ماست. امید، ماجرا از چه قراره؟ خب فرداد شاید بشه گفتش که به جرئت بشه گفتش که صدا و سیما فاسدترین دستگاه حکومتی در ایرانه، برای اینکه دستگاهی هستش که هم بودجه دولتی میگیره. امسال میدونیم که در مورد بودجه دولتیش که کم شده بود کلی اعتراض شد و هم عواید دیگه ای داره. یعنی که شما نگاه بکنید به عواید صدا و سیما میبینید که هم از کمک‌های مالی هست، اسپانسرها، هم حق پخش آگهی‌ها در مسابقات ورزشی هست، هم در واقع خود مسابقات ورزشی آگهی‌هایی که اونجا در زمین ورزشی هست، هم در واقع عواید دیگه‌ای که خود صدا و سیما از طریق شرکت‌های دیگه داره و مهمتر از همه در واقع آگهی‌هایی هست که پخش می‌کنه. آگهی‌هایی که صدا و سیما پخش می‌کنه در واقع عوایدش برای صدا و سیما شاید 2 تا 3 برابر بودجه دولتیش هست، یعنی میرسه به 300,000 میلیارد تومان. این در حالی هستش که صدا و سیما با اینکه گفته میشه که حدود 40,000 تا کارمند داره، اکثر اونها یا 60% اونها حق الزحمه‌ای یا قراردادی هستن. بنابراین این افزایش حقوق شامل اونها هم نمیشه، شامل 60% اونها نمیشه، شامل کسانی میشه که ثابت هستن و رسمی هستن و از گزینش رد شدن و اکثرشون هم یعنی تعدادی کسانی که هستن در مدیریت میانی و مدیریت ارشد صدا و سیما هستن. از طرف دیگه وقتی شما به آگهی‌های صدا و سیما نگاه می‌کنید، مثلا فرض کنید سریال پایتخت که سریال محبوبی هم هست و در نوروز پخش شد، آگهی‌هایی که پخش میشه حداقلش هست بین 12 میلیون تا 15 میلیون ثانیه‌ای برای این آگهی‌هایی هستش که وسط یا قبل از این برنامه پخش میشه. بنابراین شما می‌بینید که صدا و سیما اصولا نیازی به بودجه دولتی نداره و تمام این سر و صداهایی که در واقع میشه یه جور پروپاگانداست برای اینکه بتونه هرچی بیشتر بودجه دولتی بگیره و از طریق امکانات مالی که داره خودش رانتاشو نگه داره برای اینکه بر جاهای دیگه خرج بکنه. ممنونم از تو امید حبیبی‌نیا، همکارم اینجا در استودیو با ما. اما نگاه بندازیم به این سازمان عظیم و طویل و ده‌ها شبکه تلویزیونی رادیویی که داره که مخالفانش میگن همشون بلندگوی تبلیغاتی حکومتن. صدا و سیمای جمهوری اسلامی بنابر قانون رئیسش توسط رهبر و معمولاً برای 10 سال انتصاب میشه و یه شورای نظارت هم داره که خیلی نقش پررنگی نداره. صدا و سیما الان 17 شبکه رادیویی سراسری و 1 شبکه برون مرزی رادیویی و 39 شبکه رادیویی محلی داره. 69 شبکه تلویزیونی سراسری، محلی و برون مرزی هم داره. چندین وبسایت هم داره، البته در زمینه‌های دیگه هم مثل پیام رسان سروش و غیره هم فعاله. تعداد کارمندان صدا و سیما بیش از 30,000 نفره، گاهی از 48,000 نفر هم سخن به میون اومده. البته صدا و سیما کارمندان حق الزحمه‌ای و قراردادی هم داره. بودجه سال 1389 صدا و سیما 1840 میلیارد تومان بوده. اما صدا سیما گذشته از قبض برق و درآمدهای جانبی دیگه، همونطور که همکارم امید هم گفت، از آگهی‌های تلویزیونی هم درآمد داره که البته تولید و پخش اونها در انحصار شرکت‌های خاصه. بودجه امسال صدا و سیما 1745 میلیارد تومان بود، یعنی کمتر از سال 98 که با اعتراض صدا و سیما روبرو شده. ولی در همین حال با اینکه بودجه شبکه‌های برون مرزیش کم شد، هر چند وقت یک بار از راه افتادن یه پروژه جدید مثل تارنما و رادیو و تلویزیون‌های اینترنتی در صدا و سیما خبر میاد. از طرف دیگه اعمال سلیقه‌های شخصی از یک طرف و سانسور و فشار که بر تهیه کنندگان و کارکنان بخش‌های خبری و تولیدی هست باعث میشه که برنامه‌سازهای محبوبی مثل عادل فردوسی پور هم بعد از سالها از ادامه کار محروم بشن.
اسفند 97 منو گذاشتن کنار به اون شکل عجیب و غریب و بدون هیچ توضیح، بدون هیچ واقعا دلیل موجه منو گذاشتن کنار و عید شد و فروردین اولین کلاس 14 15 فروردین بود. دوباره سر کلاس بچه‌ها گفتن استاد شما که میگفتید بمونید مملکت بسازید، شما که موندی 20 سال کار کردی، 20 چند سال کار کردی، 20 سال برنامه رو داشتی، چی شد الان حرفت چیه؟ و چیزی نداشتم بگم. خب حالا ببینیم صدا و سیما در این سالی که موج اول و دوم و سوم کرونا کشور رو در هم کوبیده چه کار کرده. صدا و سیما بودجه یه سری از شبکه‌های برون مرزی مثل پرس تیوی رو کاهش داده و بعضی هاشون پخش ماهوارهشون مدتی متوقف شده چون بدهی داشتن مثل شبکه الکوثر تا دولت وادار بشه بودجه بیشتری بهش بده. بعضی میگن مدتی صدا و سیما داره به دولت روحانی روی خوشتری نشون میده، به خصوص در مورد بحران کرونا تا نظر دولت رو جلب بکنه. اگر اتفاقا دقت کرده باشید میشه دید که روحانی و رئیس صدا و سیما مدتی از هم تعریف و تمجید میکنن. تشکر از همه رسانه‌ها و صدا و سیما که بسیار کوشش کردن در این مدت برای اینکه هم آموزش لازم به مردم بدن، هم واقعیت‌ها رو به مردم بگن، در برابر کانال‌های خارجی معاند ایستادگی بکنن که اونا رویکرد هراس‌افکنی است. چند ماه پیش هم کارکنان و بازنشستگان صدا و سیما در حالی که رئیس صدا و سیما علی عسگری هم به میونشون رفته بود چند بار برای افزایش حقوق دست به اعتراض زدن که تقریبا در تاریخ 40 ساله این سازمان بی سابقه بوده. از حالا هم صدا و سیما دندونش رو برای 1400 تیز کرده که بودجه بیشتری بگیره و حالا که اهرم‌های فشار بیشتری در مجلس داره به نظر میاد که به کمتر از 2000 میلیارد تومان رضایت نده. بهروز تورانی روزنامه‌نگار و نویسنده در حوزه رسانه از ریدینگ بریتانیا با ماست. آقای تورانی، کاری به این افزایش 30% حقوقشون ندارم، اما با این همه دیوان سالاری، این همه کارمند، این همه حقوق، چرا همش از رسانه‌های معاند حرف میزنن که اگر تعداد همه این شبکه‌های لندنی رو هم روی هم بذاریم 1/30 تعداد کارمندان صدا و سیما نمیشه؟ شاید تصور آقایونی که در حکومت ایران هستند نسبت به رسانه کمی قدیمیه. یعنی تصوری که مقامات ایران مخصوصا آقای روحانی از رسانه داره به اندازه چند دهه، شاید 4-5 دهه از وضعیت امروز رسانه ها عقبه. هنوز اینها رسانه رو به صورت یک وسیله تک صدایی میبینند که فقط برای این ساخته شده که اونها مثل یک بلندگو دستش رو بگیرن توی دستشون و هرچی دلشون میخواد بگن و کسی به اونها جواب نده. از نظر آقای روحانی با اینکه خودش در رسانه های اجتماعی حضور داره هنوز رسانه اجتماعی وجود نداره و او هنوز داره تمام نهایت تلاشش رو میکنه که بتونه وقت و جای بیشتری در روی تلویزیون پیدا بکنه. رادیو عملا یک رسانه از بین رفته است در ایران، بیشتر دعواها سر تلویزیونه. تلویزیون هم متاسفانه آنچنان که همگان میدانند به علت خبررسانی یک سویه، به علت سانسور شدید، به علت کارهایی که در شأن رسانه نیست که انجام بدن مثل پخش اعترافات اجباری و کارهای از این قبیل، اعتبار و مرجعیت خودش رو بین ایرانیان یعنی بین کسانی که باید اون رو تماشا بکنن از دست داده. متاسفانه در بهترین حالت از نظر ما یک مؤسسه خبررسانی حداقل 60% کسانی که میبایستی به تلویزیون ایران توجه بکنن به جاهای دیگه توجه دارن، خبرشون رو از جای دیگه میگیرن و حق دارند، برای اینکه صدا و سیمای جمهوری اسلامی اون خبرها رو پخش نمیکنه. شما نگاه بکنید، مهمترین موقعی که رسانه ها مهم هستن موقعی است که یک بحرانی هست، مثل آبان ماه گذشته، مثل بحران های ساده، مثل مسئله درگذشت آقای شجریان. خب صدا و سیما در این میان غایبه و موقعی که شروع میکنه به کار کردن در این زمینه خیلی دیر و خیلی کم کار میکنه و باید به بیننده او حق داد که آنچه را که میگه احتمالاً باور نکنه یا سخت باور بکنه. ممنونم از شما. بهروز تورانی روزنامه‌نگار و نویسنده در حوزه رسانه از ریدینگ بریتانیا با ما. اجازه بدید بریم به پایتخت ایالات متحده واشنگتن دی سی. امی کنی برت نامزد ترامپ برای عضویت در دیوان عالی آمریکا در برابر کمیته قضایی سنا این کشور حاضر شده تا صلاحیتش مورد بررسی قرار بگیره. اگر سنا عضویتش رو در این دیوان قبول بکنه ترکیب وزنه دیوان عالی به نفع محافظه‌کاران سنگینی میکنه. آنچه میبینید تصاویر زنده هست از جلسه سنا. خانم کامیلا هریس که
اتفاقا نامزد معاون ریاست جمهوری آمریکا هم هست و در همین کمیته قضایی سنا هم عضو هست. داره الان در این جلسه به صورت زنده از طریق اینترنت صحبت میکنه. انتخابات ریاست جمهوری آمریکا در 13 آبان ماه برگزار خواهد شد و اگر این انتخابات به دیوان عالی بکشه میتونه روی نتیجه نهایی هم تاثیر بذاره. آنچه ببینید تصاویر زنده است از جلسه سنا. نیوشا سارمی خبرنگار ما از واشنگتن دی سی به ما پیوسته، داره این جلسه رو دنبال میکنه. نیوشا تا اینجا چه گفتند؟ فردا در کمیته قضایی سنا 21 روز مونده به انتخابات داره صلاحیت خانم امی برت بررسی میشه. چیزی که دموکرات ها میگن چیزیه که از ابتدا گفتن، یعنی اینکه الان موقع مناسبی برای بررسی صلاحیت کاندیدای دیوان عالی نیست و دونالد ترامپ کسی نیستش که در این دوره بخواد این کاندیدا رو معرفی کنه. باید صبر کنیم نتایج انتخابات مشخص بشه و اگر رئیس جمهور بعدی او بود یا جو بایدن بود، هر کدوم که بودن، اونها تصمیم بگیرن که چه کسی وارد دیوان عالی بشه. این رو بی احترامی میدونن به رأی مردم که قراره در 3 نوامبر داده بشه. در آن سو جمهوری خواها میگن این حق قانونی ماه، چیزی که پیش از این در سال 2016 وقتی باراک اوباما روزهای طولانی تری مونده بود به انتخابات، به اون انتقاد وارد میکردن که باید صبر کنه تا نتیجه انتخابات معلوم شه. اما الان استدلالشون اینه که سنا و ریاست جمهوری الان با هم همسو هستن و این حق قانونی برای ما وجود داره که کاندیدای مورد نظرمون رو به دیوان عالی بفرستیم. میدونیم که مهمترین نهاد قضایی هستش و هر جناحی دوست داره که وزن اون رو به سمت خودش سنگین‌تر کنه. 4 روز خواهد بود این بررسی صلاحیت. امروز روز اولشه و سناتورهای جمهوری خواه و دموکرات درباره صلاحیت او، درباره نکاتی که مد نظرشونه بیشتر صحبت میکنن. سناتورهای دموکرات بیشتر تاکیدشون رو روی بیمه سلامت عمومی گذاشتن، معروف به اوباما کر، و میگن که خانم برت اگر که به این مسند برسه این بیمه رو از بین میبره در وسط یک همهگیری که ممکنه افرادی رو دچار مشکل کنه. همینطور سعی میکنه که داستانهای شخصی رو تعریف کنه از آدمایی که از این بیمه استفاده کردن. در آن سو جمهوری خواها میگن که او یک قاضی بی‌طرف خواهد بود و بر اساس مواد قانونی تصمیم میگیره. همونطور که گفتی حدود 3 هفته مونده تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا و به خصوص در شبکه‌های اجتماعی این یورشی که دو طرف دارن به هم وارد میکنن بی سابقه است. حتی در توییتر فارسی من دیشب می‌دیدم زیر پست‌های ما حرف از ایمیل‌های خانم کلینتون میزنن، ایمیل‌هایی که آقای ترامپ گفته بود باید منتشر بشه. هنوز منتشر نشده اما ایمیل‌های قدیمیش رو دارن منتشر میکنن. خیلی جالب هست که حتی در فضای توییتر فارسی همینقدر با جدیت دارن دنبال میکنن. فرداد انقدر حجم این توییت ها زیاد بود که من وقتی صبح بیدار شدم فکر کردم چیزیه که من از دستش دادم و با عجله رفتم تمام وبسایت ها رو از تمام خطای فکری جستجو کردم و به هیچ چیزی نرسیدم. نه ایمیل جدیدی هنوز از خانم کلینتون منتشر نشده. استنادشون به ایمیل هایی که پیشتر منتشر شده بود، بخشی از اون رو ویکیلیکس منتشر کرده بود، بخشی از اون رو وبسایت وزارت خارجه. دونالد ترامپ و آقای مایک پومپو وعده دادن که ایمیل هایی منتشر شه اما هنوز منتشر نشده و ما نمیدونیم که اون ایمیل های جدیدی هست یا نه. هیچ کدوم از رسانه ها، چه طرفدار دونالد ترامپ چه منتقد دونالد ترامپ، هیچ نکته جدیدی هم از ایمیل های سابق حتی معرفی نکردن. ممنونم از نیوشا سارمی خبرنگار ما از واشنگتن دی سی. اجازه بدید در مورد همین داستان شبکه‌های اجتماعی با مهدی یحیی نژاد کارشناس فناوری‌های اینترنت از لس آنجلس هم صحبت بکنم. آقای یحیی نژاد، واقعا باور نکردنی از حجم اطلاعات غلط و درستی که داره رو شبکه‌های اجتماعی منتشر میشه و غربال کردن اینها واقعا کار دشواری هست. من به یاد ندارم در انتخابات قبلی تا این اندازه شبکه‌های اجتماعی فعال بوده باشن. فرمایشتون درسته. اتفاقی که افتاده اینه که اکثر افراد دیگه اخبارشون رو از شبکه‌های اجتماعی میگیرن و کمتر به منابع اصلی خبری که خب شناخته شدن و معروف هستن میرن و از این جهت این شرایط رو فراهم کرده که خیلی اطلاعات غلط هم از طریق شبکه‌های اجتماعی پخش بشه و به افراد برسه. همینجور که الان گفتید در مورد ایمیل های خانم کلینتون هنوز ایمیل جدیدی ارائه نشده، ولی در شبکه‌های اجتماعی الان برید کلی از ایمیل هایی که قبلا منتشر شده، خیلی‌هاش در سال 2016 اینها منتشر شده، خیلی‌ها رو اینها رو به عنوان ایمیل های جدید دارن مردم منتشر میکنن و در موردش دارن حرف میزنن بدون اینکه توجه کنن که این ایمیل ها
قبلا منتشر شده بوده و چیز جدیدی نیست. حالا یه اتفاقی که داره میفته به خاطر این حجم زیاد خبرهای جعلی، بعضی از شبکه‌های اجتماعی مثل توییتر، حالا شاید کمتر از اون فیسبوک، دارن اقداماتی انجام میدن که بعضی از این توییت‌ها در واقع فیلتر بشه. مثلا شما اگه اوباما گیت رو در توییتر سرچ بکنید تقریبا نتیجه نداره، چون فیلتر کردن. فکر می‌کنید واقعا این بازی موش و گربه جواب خواهد داد که شبکه‌های اجتماعی بیان و سعی بکنن که خبرهای جعلی رو کنترل بکنن، یا واقعا این قول از چراغ در اومده و دیگه کاریش نمیشه کرد؟ شبکه‌های اجتماعی شرکت‌های خیلی بزرگی هستند، خیلی از تبلیغات درآمد دارن و از این جهت در سالهای اخیر خیلی تحت فشار بودن، هم از طرف سیاستمداران هم از طرف گروه‌های مدنی که کاری بکنن در مورد اتفاقاتی که در شبکه‌های اجتماعی میفته و مجبورن به خاطر این فشارها مجبور شدن که یک محدودیت‌هایی رو ایجاد بکنن. به نظر خودم شخص من بیشتر اینها محدودیت‌هایی که هست که حالت تبلیغاتی داره که میخوان اینها نشون بدن که ما هم داریم یک کاری میکنیم، ولی همونجور که گفتین انقدر فعالیت‌ها در شبکه‌های اجتماعی زیاده، انقدر کاربران زیادن که حتی اگر خود این شبکه‌های اجتماعی بخوان محدودیت‌ها ایجاد بکنن خیلی تأثیرش کم خواهد بود. حالا به فرض توییتر اومده یک هشتگی رو خاموش کرده و نمیذاره که مردم ببینن محتواش چیه. این خب مردم میرن 1000 تا هشتگ دیگه درست میکنن. توییتر میخواد تمام اون هزاران هشتگ دیگه‌ای که در موازات این درست خواهد شد رو جلوش رو بگیره یا نه. این بازیه که واقعا شبکه‌های اجتماعی بهتر بود شرکت‌های شبکه‌های اجتماعی واردش نمیشدن، منتها به دلیل فشارهای سیاسی واردش شدن و یک نمایشی که میخوان به قول معروف نشون بدن که بله. کاری دارن در این زمینه میکنن. خیلی هاشون این رؤسای این شرکت ها به سنا به کنگره برده میشن چندین بار در سال، اونجا باید جواب سیاستمداران رو بدن. بله ممنونم از شما. متاسفانه وقتمون تمام شد. آقای مهدی یحیی نژاد، کارشناس فناوری‌های اینترنت از لس آنجلس. این بحث اما شیرین هست، در جلسات بعدی حتما با شما بازم صحبت خواهیم کرد. بالاخره امروز اولین دادگاه جرایم سیاسی در ایران برگزار شد. متهم علیرضا زاکانی نماینده اصولگرای مجلس بود و شاکی وزارت اطلاعات که ازش برای نشر اکاذیب شکایت کرده بود. هیئت منصفه رأی به براءت زاکانی داد. همکارم مراد ویسی اینجا در استودیو با ماست. ماجرای این دادگاه چه بود؟ چطور گذشت؟ حکم چطور بود؟ فکر میکنم که جدی نبود، ایراد جدی داشت. اولش اینی که بعد از 41 سال اومدن جرم سیاسی رو بالاخره اجرا بکنن. 40 سال تو قانون اساسیه و تو این 40 سال هم جمهوری اسلامی خیلی از مخالفین سیاسیشو گرفت و بازداشت کرد و محاکمه کرد و چند هزار تاشون رو اعدام کرد. این یکی. دوم اینی که اصلا متهمی که برای دادگاه اول انتخاب کردن به شوخی شبیه. متهم اینقدر قدرتمنده که میتونه شاکی و قاضی رو با هم تو گونی کنه ببره. آقای علیرضا زاکانی عضو بیت رهبریه با آقای حسین فدایی تو بخش بازرسی رهبریه. از فرمانده‌های سابق قدرتمند سپاه، فرمانده بسیج دانشجویی بوده، از نماینده‌های قدرتمند مجلس رئیس مرکز پژوهش‌هاست. یعنی متهم اینقدر گنده و قوی و قدرت داره که اصلا به شوخی میمونه که وزارت اطلاعات یا قاضی بخواد ازش شکایت کنه. نکته دیگه که اگه جدیاً توی بحث جرم سیاسی، این جرم سیاسی برای منتقدین و مخالفین نظامه. خب برن اون 14 نفری رو که گفتن آقای خامنه‌ای استعفا میده اون رو جرم سیاسی اعلام کنن، یا خانم نسرین ستوده اونهایی رو که منتقد و مخالف سیاسی ها نیاوردن. گیر دیگه ای که داره دادگاه جرم سیاسی باید علنی باشه. اکثر دادگاهی که جمهوری اسلامی میگه علنیه، خود مامورین امنیتی و پاسبون‌ها و سربازا رو لباس تنشون میکنن، مثل دادگاه 88 میذارن اونجا. نماینده‌های رسانه‌های داخل و خارج هم نیستن، بهش میگن دادگاه علنی. دادگاه علنی اینه که مردم بتونن برن. ایراد بعدی که داره هیئت منصفشه. هیئت منصفش کاملا دستچین شده است، در حالی که هیئت منصفه باید نماینده جامعه و اقشار مختلف باشه، بتونه یک نظری بده. ضمن اینه که حتی دستچین هم نباشه، هیئت منصفه در ایران نظرش خیلی مهم نیست، مشورتی برای قاضی. آخرین نکته اینه که همه اینا هم حتی اگه جمع باشه که نیست، قوه قضاییه سیاسی مستقل نیست، اصلا این توش جواب نمیده. ممنونم از تو مراد ویسی، همکارم اینجا در استودیو با ما. در حالی که هیئت دولت اسرائیل توافق صلح با امارات رو تایید کرده، گفته میشه که بنیامین نتانیاهو و محمد بن زاید به زودی با یکدیگر دیدار خواهند کرد. دو رهبر در یک تماس تلفنی در مورد گسترش روابط تجاری هم با هم صحبت کردند. پیش بینی میشه که روابط تجاری دو کشور در چند سال آینده به نزدیک 4 میلیارد دلار برسه. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست با جزئیات بیشتر. بابک.
بله، روند عادی‌سازی روابط بین اسرائیل و امارات متحده فردا در همه زمینه‌ها به سرعت ادامه داره، مانند روابط سیاسی، اجتماعی، فرهنگی و حتی ورزشی. به زودی اولین بازیکن فوتبال اسرائیل در یکی از باشگاه‌های امارات توپ خواهد زد. صبح امروز پس از آنکه کابینه اسرائیل قرارداد صلح با امارات را تصویب کرد، نخستین کشتی باری امارات وارد بندر حیفا در اسرائیل شد. این کشتی حامل آهن‌آلات، لوازم آتش نشانی و لوازم الکتریکی بود. مدیر بندر حیفا این واقعه را یک روز تاریخی برای اسرائیل و این بندر خوند. بررسی این قرارداد در کنست، پارلمان اسرائیل، هم باید در روز پنجشنبه انجام بشه و نمایندگان باید به اون رأی مثبت بدن. دفتر آقای نتانیاهو اعلام کرد که بن زاید ولیعهد امارات و نخست وزیر اسرائیل هم با هم به زودی دیدار خواهند کرد. همچنین آقای نتانیاهو در توییتی گفت که از بن زاید دعوت کرده که از اسرائیل دیدار بکنه و قرار هستش که او نیز به زودی به سوی ابوظبی بره و از امارات دیدار بکنه. همچنین هفته دیگه یک هیئت بزرگ اماراتی که در اون 2 وزیر هم هستند به اسرائیل خواهد آمد تا در رابطه با مسائل سیاسی و اقتصادی با همتایان اسرائیلی خودشون مذاکره کنند. بابک اسحاقی در تل‌آویو، ممنونم. دولت تاجیکستان میگه امام علی رحمان باز هم در انتخابات ریاست جمهوری تاجیکستان به عنوان رئیس جمهوری انتخاب شده و 90% رای دهندگان بهش رای دادن. به این ترتیب رحمان که برای 5مین بار رئیس جمهوری این کشور شده تا 7 سال دیگه در این مقام باقی میمونه، این در حالی که مخالفان انتخابات رو نمایشی خوندن و تحریمش کرده بودن. همکارم شهناز کاملزاده از دوشنبه با ماست. شهناز، چقدر قابل پیش بینی بود نتیجه انتخابات؟ خب در نظر داشتی آنکه 4 رقیب دیگری آقای رحمان بسیار ناآشنا بودند برای مردم، طبیعی بود و مردم همه انتظار داشتند که امام علی رحمان پیروز می شود در این انتخابات. بله، مردم از دیگر چیز نگران بودند، چون چند روز پیش در کشور همسایه ما در قرقیزستان پس از چنین یک انتخابات ناآرامی با وجود آمده بود. می‌ترسیدند که تاجیکستان نیز انتخابات تاجیکستان نیز چنین پیامدها را داشته باشد، اما خوشبختانه امروز شهر کشور آرام بود. فقط در شبکه‌های فیسبوک بر 2 جبهه جدا شده بودند مردم. بعضی‌ها هم همدیگر را تبریک می‌کردند با پیروزی امام علی رحمان و بعضی‌ها هم از ناشفافیت و تملق‌کاری حکومت سخن می‌کردند. در مجموع فضا آرام است و انتخابات اعلان شده است نتیجه نهاییش. ممنونم از تو شهناز کاملزاده، خبرنگار ما در دوشنبه پایتخت تاجیکستان. جایزه نوبل اقتصاد امسال به 2 اقتصاددان از دانشگاه استنفورد اهدا شد، پول میلگرام و رابرت ویلسون. آکادمی نوبل این جایزه رو برای تحقیقات این 2 نفر درباره نحوه مزایده یا حراج کالاها و دارایی‌ها، مخصوصاً کالاهایی که برآورد قیمت اونها به روش‌های سنتی سخته، به اونها اهدا کرده. فرهاد ثابتان، اقتصاددان از کالیفرنیا آمریکا، با ما. آقای ثابتان، چه بوده تحقیقات اونها؟ تحقیقات اونها در حقیقت بیشتر در همین انواع و اقسام حراج‌های مختلفی هست که در حقیقت یک جزئی از تئوری بازی هاست و این 2 اقتصاددان تونستن روش‌های ایجاد کنن برای در حقیقت منابعی که برای اون منابع قیمت مشخصی وجود نداره. در نتیجه این رو به طرق مختلف، به راه‌های خاصی به حراج می‌گذارن که ارزش واقعی اون منبع یا اون منبع اقتصادی در حقیقت مشخص بشه و از این طریق دولت بتونه اون یک درآمد سرشاری نصیب خودش بکنه و برای مصارف عمومی ازش استفاده بکنه. ممنونم از شما فرهاد ثابتان، اقتصاددان از کالیفرنیا، با ما. این چند روز خبرها از ایران و جهان زیاد بود و یک خبر دردناک انعکاس کافی نگرفت. خبر خودکشی دانش آموز 11 ساله در بوشهر. اول گفته شد که این بچه برای اینکه گوشی نداشته که بتونه باهاش در کلاس‌های مجازی شرکت کنه خودکشی کرده. بعد آموزش و پرورش شهرستان دیار گفتش که اینطور نبوده، ولی حالا مادر این بچه با خبرگزاری رکنا صحبت کرده و تایید کرده که همین نداشتن گوشی و تبلت باعث غصه پسر شده بوده، برای همین هم خودکشی کرده. مشکل داشتیم، پسرم گوشی درستی نداشتیم، زندگی درستی نداشتیم، بچه معلولی دارم، تو خونه اجاره هستم، شعور مریضی من، 2 دیگه بچه دارم،
همینجوری. محمد مشکلش چی بود؟ گوشی میخواست؟ محمد آره گوشی میخواست. گوشیمون خراب بود، به صدا میرسون، نه عکس میگرفت، هیچی نمیگرفت. معلم شم گفت صدا برسون عکس بفرستی. گفتی معلمش گفت نه که برو برای بابات بگو، اینا برای من نگو. اینجوری بود داستان ما، اینجوری بود. واقعیت اینه که حالا دیگه دلیلش خیلی هم مهم نیست. خودکشی حتی یک بچه هم بسیار زیاد هست، به خصوص در این روزهای کرونا و شرایط بد اقتصادی باید بیشتر مراقب بچه‌ها بود. با این خبر دردناک میرسیم به پایان تیتر اول امشب. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.